هر کی میگه پول خوشبختی نمیاره، پولشو برداره بیاره بده به من، بره خوشبخت زندگی کنه. این عادی سازی فقر تو مملکت ما. پول خوشبختی میاره، خوبم خوشبختی میاره. چون نمیتونن به راحتی پول در بیارن، میگن پول خوشبختی نمیاره. اتفاقا پول خوشبختی میاره، پول سلامتی میاره، پول مرده رو زنده میکنه. پولو بذار رو سنگ، سنگ رو آب میکنه. هر جا که پول هست خوشبختی هست، خیر و برکت هست، فراوانی هست، خدا هم هست. هر جا که پول نیست بدبختی هست، بیچارگی هست و 1001 داستان پشتش. من قبول دارم سلامتی خوشبختیه، خانواده خوشبختیه، اما اگر پول نداشته باشی همون خانوادت هم تو رنج زندگی میکنن، سلامتیت هم به خطر میافته. بیا برو باشگاه ببین بدون شهریه راد میدن تمرین کنی. خوشبختی عوامل زیادی داره، اما یکی از مهمتریناش پوله. نذار با باورهای اشتباه تو رو بدبخت و بیچاره کنن. تنبلی خودتو توجیه نکن.